به نام خدا. درود بر شما دوستان عزیز. در این جلسه با یکی از مطالب بسیار مهم در علوم غریبه در خدمت شما هستیم. عزیزان، اجابت طلسمات شما، اجابت دعاهای شما، اجابت اعمال و آیین‌های شما بستگی مستقیم به مطالبی داره که از این جلسه ما استارتش خواهیم زد. عزیزان که ویدیوهای قبلی نگاه نکردن حتما برن نگاه کنن، چون ما داریم به ترتیب مطالب رو میگیم و احتمال داره از یک سری الفاظ، یک سری کلمات، یک سری جمله استفاده کنید که خیلی مفاهیم روشنی نداشته باشه. به همین دلیل اگر میخواید در این علم قوی بشید حتما به ویدیوهای قبلی مراجعه کنید. خب، موضوع این جلسه داد و ستد با موجودات متافیزیکی و شروط عام و خاص در اجابت طلسمات. توی ویدیوهای قبلی گفتم که موکل چیه و گفتم که عزیزان برای اجابت طلسمات موکلین هم در قبال کاری که برای شما انجام میدن از ما خواسته هایی دارن. در این جهان هیچ چیز مفتی نیست و این جهان بر اساس داد و ستد جلو میره و اینکه این موکلین چه چیزی از ما میخوان در قبال اجابت طلسمات ما بستگی داره که از چه دسته‌ای باشن، در چه قبیله‌ای باشن، از چه نوعی باشن. اما مهمترین موضوع اینه که از چه نوعی هستن. توی جلسات قبلی گفتیم طلسمات به دو دسته تقسیم میشن: رحمانی و علوی و سفلی، که رحمانی و علوی جزء طلسمات خیر بودن و سفلی جزء طلسمات شر و سیاهی. در بحث موکلین هم همینه دیگه. وقتی میگیم یک طلسم سفلیه یعنی موکلش سفلیه. خب عزیزان، دسته‌بندی میکنن. همونجور که در تصویر میبینید دسته‌بندی به این شکله: موکلین رحمانی و علوی و موکلین سفلی. علوی و رحمانی خواسته هاشون نزدیک به همه، تو کتب متفاوت خواسته هاشون گفته شده و خواسته هم معمولا چیزهای معقولیه و نزدیک به هم هست. یه نکته هم خدمتتون عرض کنم عزیزان، این خواسته هایی که من دارم میگم خدمتتون، چه تو رحمانی، چه علوی، چه سفلی، این خواسته ها با خواسته هایی که موکل در قبال تسخیر داره متفاوته ها. این در این حده که شما یک طلسمی رو بنویسید و اون اجابتش کنه. همین. اینکه شما بخواید تسخیر کنید داستان متفاوته و بعدها یه خورده که بریم جلوتر شما قوی تر بشید تو این بحث، موضوعش براتون باز خواهم کرد. خب، موکلین علوی و رحمانی خواستشون اینه که شما وقتی که دعاتون رو نوشتید، طلسمتون رو نوشتید، دو کار بکنید. یکی اینکه 2 عدد نان بخرید و به یک نیازمند بدید، یا اینکه اگه شرایطش نبود به اندازه مبلغ اون 2 نان یه پولیو به یک نیازمند صدقه بدید. توی سری کتب دیگه اومده که حداقلش اینه، یعنی شما میتونید اگه بخواید یک مبلغ بیشتری هم کمک کنید. اما عزیزان، بعضی طلسمات علوی و دعاهای رحمانی به این شکله که حالا احتمال داره این طلسم توسط موکل به ساحر داده شده باشه، امکان داره خود ساحر ساخته باشش، امکان داره تو کتب قدیم باشه و جز شروط اجابت این طلسم مثلا خودش گفته در قبال طلسم شما قرار موکلین برای شما کار انجام بدن، مثلا 110 مرتبه صلوات بفرستید و این مقدار پول رو کمک کنید و ثوابش مثلا هدیه کنید به امام علی. خب اگه توی نحوه و دستورات طلسم یا دعا گفته شده باشه، خب عین اون انجام بدید. اما اگه نگفته باشه، به صورت رایج برای طلسمات علوی و دعای رحمانی 2 عدد نان و یک مقدار پولی، حالا یا به اندازه اون 2 عدد نون یا بیشترش رو صدقه بدید. اما بریم سراغ طلسمات سفلی. عزیزان، طلسمات سفلی کلا برعکس این داستان. یعنی تو طلسمات علوی و دعای رحمانی وظیفه شما در قبال اجابت طلسمتون یک امریه که به مردم کمک کنید، یک حالت خیرخواهانه است، یک خیری از شما به بقیه برسه. اما تو سفلی در اصل برعکسه، باید ضرر به بقیه بزنید. خب، چند تا کار میتونید بکنید. یکی این که بستن بخت دختر جوان، یعنی بر اساس اجابت اون طلسم در قبال شما با بخت یک نفر رو ببندید و باید حتما هم دختر باشه. مورد بعدی ریختن خون به حرام، یعنی شما شریعت چی گفته؟ مثلا گفته رو به قبله، قبلش حتما مثلا به اون حالا حیوان یه آبی داده بشه، بسم الله گفته بشه، بعد به این شکل و ذبح کنید، یا مثلا هنگام غروب آفتاب دیگه ذبحی انجام نگیره، تو طول روز انجام میشه. توی طلسمات سفلی برعکسه، باید پشت به قبله کنید، بسم الله رو نگید و جمله دیگه رو بگید و اون حیوان رو سر ببرید و سپس حیوان رو در منطقه خاص
دفن کنید و این میشه در اصل قضای موکلی. مورد سوم انجام گناهانه، یه سری گناههای خاص. اگر توی خود طلسم تو دستوراتش گفته باشه که فلان گناهو یا فلان کفر انجام بدید، خب واضحه باید همون رو انجام بدید. اما اگر نگفته باشه، خب طبیعتا این چیزی که به صورت بیسیک باید شما اجرا کنید. انجام گناههای کبیره و عرضم به حضورتون زندگی در نجاست و کفر. حالا مثلا انجام گناه کبیره یعنی چی؟ یه موردش مثلا اینجوری بهتون بگم، با قرآن جور دیگه ای رفتار کنید، رفتار مناسبی با قرآن یا حالا مثلا تورات، انجیل، حالا هر چی که دینتون هست مثلا نداشته باشید. و حالا بعدها که رفتیم جلو من درباره الفبای طلسمات که براتون توضیح دادم متوجه میشید تو خیلی از طلسمات سفلی ما داریم در اصل در کنار اینکه از موکل خواستمون رو میخوایم و مینویسیمش، در قبال اون هم میایم یه سری توهین هایی هم به مقدسات میکنیم. مثلا یک موردش صلیب برعکسه، یه مورد مثلا خیلی ساده شو بهتون. پس داد ستر با موجودات متافیزیکی در دو دسته خلاصه شد: رحمانی علوی که هم مثل هم بودن و سفلی که متفاوت بود. عزیزان شما بعد از این مدت که رو دور بیفتید متوجه میشید انجام طلسمات علوی و دعای رحمانی شما رو به سمت نور و پاکی و روشنایی میبره و انجام طلسمات سفلی شما رو به سمت سیاهی سوق میده. حالا بریم سراغ شروط عام و خاص در اجابت طلسم. عزیزان هر طلسمی یه سری شروط خاص داره. خب شروط خاصش تو دستوراتش اومده و شما حالا اون شروط یا باید قبلش یا حینش یا بعدش انجام بدید. خب این که مشخص و واضحه، ما هم در آموزش‌های آتیمون بهتون میگیم. این که هیچ. یه سری شروط عام داریم که طبیعتا شروط عام توی دعاهای رحمانی با طلسمات علوی و طلسمات سفلی متفاوته، مختص خودشه. و یعنی مثلا وقتی من یه سری نکات رو میگم این شروط دعاهای رحمانیه، شما دیگه هر دعای رحمانی بخواید انجام بدید این شروط عامشه. میگم شروط عامه مثلا طلسمات سفلی، دیگه شما طلسم سفلی خواستید انجام بدید این شروط عامه، اینو باید حتما انجام بدید. این دیگه اینجوری نیست که مختص باشه، این لازمه کاره و یعنی اصلا اجابتی وجود نداره و به صورت کلی ما اینو باز خواهیم کرد. اما عزیزان شروط عام موارد متعددی داره که مهمترین بخشش به جرئت میتونم بگم، یعنی شما بخشای دیگه رو بذارید کنار و تمرکزتون روی این بخش بذارید، چیزی از دست نخواهید داد. مهمترین بخش در شروط عام اذن روحانیه که این اذن روحانی چیه رو به زودی براتون در ویدیوهای آینده توضیح خواهم داد، تفسیرش میکنیم، بحث میکنیم دربارش و روش‌های متفاوت کسب اذن روحانی رو بهتون خواهم گفت. خب این اذن روحانی برای دعاهای رحمانی متفاوته، برای طلسمات علوی متفاوت، برای طلسمات سفلی هم متفاوته. طبیعتا اذن روحانی در دعای رحمانی یا طلسمات علوی شما رو به سمت خوبی سوق میده و برعکسش اذن روحانی در طلسمات سفلی شما رو باید تبدیل به یک شیطان انس بکنه، همونجور که تو قرآن اومده و یاد شده از شیاطین جنی و انسی. انشالله در ویدیو آینده درباره اینکه اذن روحانی اصلا چیه و نحوه‌های کسب اذن روحانی در اجابت دعاهای رحمانی با شما عزیزان بحث و گفتگو خواهیم کرد. یا علی.